من یک پیمانه ماست یونانی دارم اینجا توی ظرفی که میخوام سرو بکنم. به این ماستم گردوی خرد شده رو اضافه میکنم. میزان مواد لازم دوستان کاملا در قسمت توضیحات ویدیو نوشته شده. بادام کوبیده شده رو اضافه میکنم. چاکلت چیپس دارک رو که یعنی تلخ هستش رو اضافه میکنم. تخم چیا رو اضافه میکنم. عسل رو اضافه میکنم. مواد رو به آرومی با هم مخلوط میکنم. و روی دسرم و شکلات آب شده تلخ میریزم. سعی میکنم کل دسر رو باهاش کاور بکنم. دسر رو به یخچال منتقل میکنیم و میذاریم که شکلات روش کاملا ببنده. برای فکر میکنم 10 دقیقه یا مقداری بیشتر کافی هستش. دسر آماده هستش. من بعد از 1 روز از یخچال آوردمش بیرون و آماده سرو هستش.